باشه. این جاده آملک جاده بسیار خطرناکه. جلو هم نگاه کنم. پایین نگاه کنید، ارتفاع بالاتر از 100 متر هستش و اینکه اگه یک لحظه فقط لرزش کنه پاتون، با امید خدا میرید پیش خدا. من الله توفیق. ادامه کارو میسپارم با صدای طبیعت و آب و آقای سپهر جون در خدمتتون هستیم. از طرف من همتون رو دوست دارم. خداحافظ. میخوام جلو پامو ببینم که یه وقت نرم به خدا سلام کنم. آقا سپهر صحبت کن. سپهر خب دوستان از همونی که مشاهده میکنین آب از زیر این سنگ رد میشه و میره اون ور کوه. حالا کجا میره دیگه خدا میدونه. ما میدونیم میره اون ور کوه. کجا میره؟ اون ور کوه. آفرین. فعلا خداحافظ دوستان. یا حضرت پشمام، یا حضرت ترس. یا حضرت ترس. نگاه کنین چه آبیه. یه جور دیگه هست آب. یه جور دیگه هست. داره میریزه. میریزه. نگاه کن چقدر هم داره میریزه. آبه که از آسمون داره میریزه. یا حضرت پشمام. نگاه کن داره میریزه. به جهت نمیگفتی نمیستم قرمز رو بزن. برو. آره برو. بچه ها همه جادو خالی فوق‌العاده است. فوق‌العاده. داره میریزه واقعا. داره میریزه. بپا نریزه. اوه. اگه دل کندن آسون تر از کوه بود. میخوام یه جا ببرم بچه یه چیز بدون نشون بدم که خب دوستان یه چیز میخوام بدون نشون بدم پشماتون بریزه. ببینید فقط بگید یا حضرت پشمام. فقط اون گنجشکه که اونجا نشسته رو سنگ بنازم. دوستان آب از زیر اینجا رد میشه میاد و این ور رد میشه میره. ما هم الان روی این کوه واسادیم. آب از اینجا رد میشه. اصلا یه چیز عجیبی، یه چیز فوق‌العاده عجیبیه. خداییش که خیلی خوشگله. جا همه خالی. برو تا بریم. داداش تو که همش تو فیلمی، پس ما چی؟ ما راوی قصه ایم؟ نداش ما داریم حیوانی عجیب در جنگل در درون آبهای آمازون دارد پا برهنه به سوی چراگاه می رود. این حیوان بسیار مشکی پوش بوده
و خطهای سفید در کنار پاهای خود دارد، مثل یک حیوان دیگر سفید پوش در این آبها رونمایی شده است. همدیگر را دیدند و با هم آشنا شدند. آنها خرزوق شدند، حیوانات عجیب با هم گفتمان می کنند. اینجا بسیار عجیب و غریب است. در جنگل های آمازون همه چی بسیار قشنگ، زیبا و سخنگو هستند و همین صورت که دارید می‌بینید. تازه تتو هم کار میکنند این دوستان عزیز. آب‌های بسیار زیبا، میلگون، حیواناتی بسیار قشنگ. وای خودم هم دارم میافتم. خب ادامه میدیم گزارش خود را. دوست عزیزی که داره مثل گاو میاد. دیدین داشتم درست میگفتم. همون که دارم. دوستان عزیز تا قسمت بعد، خداحافظ.